استیلش منی هستم سکار کلر بالانس و مثلا کالن استیم تو داشت تو رو با تو بالاویز شارپن امروز پنج چون استیلشی نواسه دوش تکراری است خب بلنزی تو لپاین ما ایرا کنترل جن میایی که دستیم بله لیرم کار که مشکل نه کنترل جن نیو لیر خود ترسه که لیر تام جدا داشته اول نش ما چیز اپلاینی دیروز آپشن سکار رو اپلاینی سکار رو بلنزی اپلاین کنترل ام شارت کار بسه ما بین سکار کم نسبتا لایت نم خب از طرف لایت نشی و از طرف دارک نشی نسبتا این حالت رو بدهشی اپلاین نظر لکه مانیتور جور کنی خوب تری بلده یک مانیتور جور کنی مثال من نظر لنزی مانیتور فقط جور میزنم مثال بازم کم از طرف لایت نشی بالون رو اینی حالت باز بعد مال بله کلر بالانس کنترل چیز من کنترل یک دیگر لیر مثال کلر بالانس ایران دنامی کلر بالانس نامی مور مابین ایمیج کنترل بی کلر بالانس میشه خب مثلا که از بخش RGB یا CMYK کلر درسته اگر ما ریت بردم چیز از ما زیاد میشه ساین از ما زیاد میشه اگر ریت کم بردم ساین از ما کم ریت کم میشه ساین کم شده تو ریت زیاد میشه ساین کم میشه تانی حال باز مثال کنترل بینم از بخش یلویش هم میتونم کم کنم مثلا که یلویش کم یا یکی زیاد تا می حالت زیاد 4% همین حالت باز مر چیز اپلاین کالن استیم टूल است جایش کالن استیم टूल و داش टूल رو بلیش کنید کنترل جی مثال یا میگه کالن استیم टूल قد هر کدام چی راحت تر است کالن و میگه مثال ما پیج टूल هم بلیش میشه چون پیج टूल اول داغای کلان وجود داره قد پیج टूल شارتکت پیج टूल چیز بود جی پی پین است پین داغ است فقط داغ گرفته حالا جای که صافه سپلاین سیبلیزی و زومین هم مثال این داغ که بلی لوازی هستن میرم چندین دفعه میتون تاک کنشن مثلا قدیم ویرا خلاص نمیشه قدیم وینا اینجا میگوییم دیگه است که دیجا تابع جایی که صاف است بریز وای نمیدونم ایران میگفتن یعنی حالا نمیدونم دیگه اینجاش مطمئن یا اینکه آرگاهی بکنم ایران مثال فقط پیج टूल ما گرفتید داغار کن گرفته نال کالن استیم टूल رو میزم شارتکتش اس است اس رسیدن سرچ ریزن قد کلیک کاوسواز بس یا آج گرفته رایت کلیک نمیتونم سرچ کنم مثال ما یعنی نظر ریزن یعنی باز ریزن یعنی استیم بس آج گرفته کافی
فاصله در کارت دیگه داشت اساس فقط این آل گرفت کامپیوتر سافت این داغ است سایز پیرسل کو زیاد خراب نشه و پاچ که جور میشه در کل در سایه جور میشه سایه نمون که فیس هم خراب میشه مثلا چیزن کمون میدن قدیل دیدن مثال کالم استریم پیج طول ما فقط تعیین اندازه جور کردیم کار که بلش باز جایش کم بهش سایرک سیف دیم دیگه میکنیم که سایرک هم خب تعیین اندازه بس باز وقت داش طول برن پیج طول را یازیم مثال ما را دوپلیکیت لیر کافی بدم داش طول و بالا ایسو چیز پیج طول نه داش طول دیگه لایت بلش چیز بود برن टूल से एक burn टूल بود گیش لایت से بلده داش टूल خب شارتکتش بود او اول مامور بلده داش टूल یوزم بعد جایی که میخوایم لایت کنم مثلا این پیش شمایی زیر میگم کنم لایت کنم فقط این پیش شمایی زیر میگم کم لایت کنم و مثلا زیر وشم میگم کم لایت کنم और अभी मोबाइल से दिखाया हमने तालियां लाजम से अब ले लाजम कांग्रेस तो आने हालात में लिखते साया की در کل یا قدی معلوم شد نه یا یک داغ باشه اینجا 14 ورش داغ بود نه متپس یا فهمیدن چیزه بود از این طریق هم میتونی بعد از با چیز کارنی داش टूल بزنی داش टूल بلدیزی که برن टूल در کار بلدیزی که جایی را تاریک مثال ما قاش کم چیز باید تاریک تر باید ایران نیستی لیزی اپلایی بالا از میتونی جایی چیمشرم میتونی سایشرم میتونی نسبتا سیگی و مثال لیمویشرم ما بسیار کافان کال کافلایی قاشای سیاه که اینی میبینی سایه بینیرم جور کنی و دیگه طرف داش टूल رو برن टूल دیگه آپشن چه هست شارپن هست تو میتونی بله اوورال پیکچر شارپن اپلای کنی ما اینا رو تمام چیز کنم مرج کنم فلیتن آل تر اف رمیز تا تمام چی فلیتن چنم مرج کنم ما بین فیلتر رفته شارپن فلیتن آره فرق داره مثال ما اینی یک از یار هایر میسه اگر ما اینا رو مرج کنم چیز کنم کنترل گرفته تمام از یار چیز کنم مرج کنم ولی اینی لیر به این شو میشه هایر است در کل شو میشه چیز ممنون ولی وقتی ما فلیتن کنم مرم بهترین لیر دیگه جمع
تمام شي گم شده خوانده نمیشه. خب شارپن اپلاین ما بین فیلتر رفتن شارپن بهترین شارپن ها ان شارپن ماسک است. میتونید دیگه شارپن های سیمپل شارپن اپلای مثلا ما اگر سیمپل شارپن بلیزی هم دیم نسبتا خوب میشه پیش یعنی من نظر دزیمون شد کلر جور بده خوب تر است. و اگر ما برم ما بین فیلتر شارپن ان شارپن ماسک دیم چون میتونم که از دل اندازه از خود کو هر کس خواستم که شارپ دیم سه تریشیل چکم تا که بده تو دیگه شارپ ندیم تا این اندازه هم شارپ نیست باید زیاد و و از اینا کلرز کسینی ما اگر نظر دزو مانیتر جور کن کنترل یو سچریشن میدیم مثال نسبتا دزو ولی ما نظر دزو جور کنم اینا رو کلرز نسبتا دیسه سوال دزو دینی حالت اکسچریشن کام پاین بودیش مثال بولدن هم نسبتا سیسه دینی حالت رو میتونی که اکسرا از این طریق هم کار سیم